تا حمایت نکنی کسی حمایتت نمیکنه. این شبکه حمایتی درست کنید برای خودتون و خودتون هم آدم حامی باشید. ببین ما آدمیم، ما دلمون میخواد ببیننمون. آلن دوباتن میگه چه بسا حقیقت این است تا کسی ندیده باشدمان حقیقتا وجود نداریم. میگه تا کسی به حرفمون گوش نده نمیتونیم حرف بزنیم و زنده نیستیم اگه کسی دوستمون نداشته باشه. آدم به آدم زنده است. ما نیاز داریم به حمایت آدم‌های دیگه. ما موجودات اجتماعی هستیم و برای اینکه ما بتونیم شبکه حمایتی رو داشته باشیم اول خودمون باید حامی باشیم. یه نفر کارشو خوب انجام میده، فیدبک بده، کارت خیلی خوبه. یه نفر یه پست یا محتوای خوبی گذاشته، آقا لایکش کن، کامنت بذار، شیر کن. من نمیدونم آدمو چرا احساس میکنن خیلی با کلاسن که لایک نمیکن. من خیلی ازت یاد گرفتم ولی یه بارم لایکت نکردم. خیلی عکسای قشنگی تو پیجت میذاری، خیلی محتواهای جالبی میذاری، خیلی حرفه‌ای هستی ولی من لایکت نمیکنم. تا حمایت نکنی کسی حمایتت نمیکنه. خودتون حامی باشین. من خودم با افتخار هم لایک میکنم، هم کامنت میذارم، هم کار خوبو استوری میکنم اگر ببینم کاری جالب، ارزشمنده و اسم میبرم از ویژگی‌های خوب آدما، ذکر میکنم، تحسین میکنم، منشن میکنم موارد خوبی رو که میبینم و نه این کارو کوچیک شدن میدونم نه چیزی. به نظرم آدم باید با افتخار اون زیباییایی که میبینه تحسین کنه و این از بزرگی قلب آدم و منش آدمه. هرچی آدمای دور تو آدم‌های تحسین برانگیزتری باشن، تو تحسین برانگیزتر هستی، تو بزرگتری، از تو کم نمیشود. و یه شبکه حمایتی برای خودتون درست کنید و از این آدمایی هم که خسیسن حتی توی یه دونه تحسین کردن و لایک کردن و کامنت گذاشتن دوری کنید. فاصله بگیرید، تو بازیاتون نباشن. جردن پیترسون میگه دیگه، میگه موفق که شدی یه لحظه ساکت شو، اطرافو نگاه کن، ببین کی برات دست نمیزنه. خیلی مهمه. امیدوارم همه ما اون آدمی باشیم که دلیل رویش بقیه، پتانسیل‌های بقیه رو می‌بینیم، فیدبک مثبت میدیم، کمک می‌کنیم آدمای دیگه رشد کنن و موفق بشن و این باوریه که من دارم. بهترین راه برای رسیدن به موفقیت اینه که کمک کنیم بقیه هم موفق بشن.